به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون 16. برای افزایش احترام و شرافت غایب باشید. داوری: عبور و مرور بیش از حد باعث کاهش قیمت می شود. هرچه بیشتر دیده و شنیده شوید، عادی تر به نظر می رسید. اگر قبلا در یک گروه مستقر شده اید، کنارگیری موقت از آن باعث می شود بیشتر درباره شما صحبت شود و حتی بیشتر مورد تحسین قرار بگیرید. شما باید یاد بگیرید که چه زمانی آنجا را ترک کنید. با غایب شدن برای خود ارزش ایجاد کنید. سرپیچی و رعایت قانون. سر گیوم یک نغمه‌سرای سیار بود که در قرون وسطی در جنوب فرانسه پرسه میزد و از قلعه‌ای به قلعه دیگر میرفت، شعر میگفت و در نقش شوالیه‌ای کامل ایفای نقش میکرد. در قلعه چاویاک با بانوی زیبای خانه آشنا و عاشق او شد. نام او مادام تاویاک بود. گیوم آهنگ و شعرش را برای او خواند. با او شطرنج بازی کرد و کم کم عاشقش شد. گیلما دوستی داشت، سر پیر دی بارجاک، که با او سفر کرد و او نیز در قلعه پذیرایی شد و پیر نیز عاشق بانویی در چاویاک، وینترای مهربان و در عین حال دمدمی مزاج شد. سپس یک روز پیر و وینترا دعوای شدیدی با هم کردند. خانم او را اخراج کرد و او به دنبال دوستش گیوم رفت تا به درمان شکاف کمک کند و او را در لطف خود بازگرداند. گیوم قصد داشت مدتی قلعه را ترک کند، اما در بازگشت چند هفته بعد جادوی خود را انجام داد و پیر و بانو با هم آشتی کردند. پیر احساس می کرد که عشق او 10 برابر شده است. در واقع هیچ عشقی قوی تر از عشقی که به دنبال آشتی است وجود ندارد. او به گلیما گفت که هرچه اختلاف نظر قوی تر و طولانی تر باشد، احساسی که با صلح به وجود می آید لذت بخشتر است. گیوم به عنوان یک نغمه‌سرا به تجربه تمام شادی‌ها و غم‌های عشق افتخار می کرد. او با شنیدن صحبت‌های دوستش می‌خواست از سعادت آشتی پس از نزاع مطلع شود. بنابراین او با لیدی گیلما رفتاری متظاهر داشت. از ارسال نامه‌های عاشقانه برای او دست کشید و ناگهان قلعه را ترک کرد و حتی در طول جشن‌ها و شکارها دور ماند. این حرکت خانم جوان را وحشی کرد. گیلما پیغام‌هایی را نزد گیوم فرستاد تا بفهمد چه اتفاقی افتاده است، اما او آنها را برگرداند. فکر می‌کرد که همه اینها گیوم را عصبانی و او را مجبور می‌کند که مانند پیر برای آشتی درخواست کند. اما در عوض غیبت او نتیجه معکوس داشت. این کار باعث شد که گیلما او را بیشتر و بیشتر دوست داشته باشد. حالا بانو به تعقیب شوالیه‌اش رفت و از خودش پیام رسان و یادداشت‌های عاشقانه فرستاد. این تقریباً ناشنیده بود که بانو هرگز به دنبال نغمه‌سرای خود نرفت. گیلما آن را دوست نداشت. رو به جلو بودن گیلما باعث شد او احساس کند که حیثیت خود را از دست داده است. او نه تنها از برنامه‌اش مطمئن نبود، از خانمش هم مطمئن نبود. سرانجام پس از چندین ماه بیخبری از گیلما تسلیم شد. گیلما دیگر پیامی برای او نفرستاد و او شروع به تعجب کرد. شاید او عصبانی است. بالاخره این طرح جواب داده بود. او دیگر منتظر نمی ماند. زمان آشتی فرا رسیده بود.
بنابراین بهترین ردای خود را پوشید، اسب را با شیکترین لباسش تزیین کرد، کلاه ایمنی با شکوهی انتخاب نمود و به سمت چاویاک رفت. گیلما با شنیدن بازگشت معشوقش به دیدن او شتافت. مقابل او زانو زد، نقاب خود را رها کرد تا او را ببوسد و برای هر چیزی که خشم او را برانگیخته بود طلب بخشش کرد. سردرگمی و ناامیدی او را تصور کنید. نقشه او به طرز وحشتناکی شکست خورده بود. او عصبانی نبود، در واقع هرگز عصبانی نشده بود، فقط عاشق تر بود. گیلما هرگز لذت آشتی را بعد از یک نزاع تجربه نمی کرد. اکنون او را با کلمات تند و حرکات تهدیدآمیز ناامیدانه می بینیم. او رفت و این بار قسم خورد که دیگر گیوم را نخواهد دید. صبح روز بعد نغمه سرا از کاری که کرده بود پشیمان شد. او به سمت گیلما برگشت، اما خانم از گیوم استقبال نکرد و به خدمتکارانش دستور داد تا او را از روی پل متحرک و بالای تپه بدرقه کنند. گیوم فرار کرد، در اتاقش به زمین افتاد و شروع به گریه کرد. او اشتباهی وحشتناک مرتکب شده بود. در طول 1 سال بعد که او نتوانست بانویش را ببیند، غیبت را تجربه کرد. غیبت وحشتناکی که فقط میتواند عشق را شعله‌ور کند. او یکی از زیباترین اشعار خود را نوشت: آواز من برای رحمت دعا می رود، و نامه های زیادی برای گیلما فرستاد و کارهایی را که انجام داده بود توضیح داد و از او طلب بخشش کرد. پس از مدتها لیدی گیلما با به یاد آوردن آهنگها، هیکل زیبا و مهارت‌های گیوم در رقص و شاهین اشتیاق بازگشت او را پیدا کرد. به عنوان توبه از ظلم او دستور داد که میخ انگشت کوچک دست راستش را بردارد و همراه با شعری در وصف مصائب برای گیوم بفرستد. همانطور که او خواسته بود انجام داد. سرانجام گیوم توانست طعم آشتی، حس نهایی را بچشد که حتی از دوستش پیشی گرفت. تفسیر: گیوم دولابان در تلاش برای کشف لذت‌های آشتی ناخواسته حقیقت قانون غیاب و حضور را تجربه کرد. در شروع یک رابطه باید حضور خود را در چشمان معشوق که درگیر عواطف است بیشتر کنید و احساس عشق متبلور شده نبودن هیجان است. فرد با عدم ارائه دلیل برای غیبت شما بیشتر هیجان زده می شود. طرف مقابل تصور می کند که مقصر است در حالی که شما دور هستید. تخیل عاشق به پرواز در می آید و یک تخیل تحریک شده نمی تواند عشق را قوی تر کند. برعکس، هرچه گیلما بیشتر به دنبال گیوم می رفت، کمتر او را دوست می داشت. گیلما بیش از حد حاضر و قابل دسترس شده بود و جایی برای تخیل و خیال پردازی های او باقی نمی گذاشت، به طوری که احساسات گیوم خفه می شدند. هنگامی که او سرانجام ارسال پیام رسان را متوقف کرد، توانست دوباره نفس بکشد و به برنامه خود بازگردد. آنچه عقب نشینی می کند، چیزی که کمیاب می شود، ناگهان به نظر می رسد که شایسته احترام و افتخار ما باشد. چیزی که برای مدت طولانی باقی می ماند و ما را غرق حضور خود می کند، باعث می شود از آن بیزار باشیم. در قرون وسطی خانم‌ها دائما شوالیه‌های خود را در آزمایش‌های عشق قرار می‌دادند و آنها را برای ایجاد الگویی از غیبت و حضور در تلاشی طولانی و سخت می‌فرستادند. در واقع اگر گیلما خانمش را در وهله اول ترک نمی‌کرد، ممکن بود مجبور شود خود را تبعید و غیبت خودش را ایجاد کند.
غیبت احساسات جزئی را کاهش می دهد و احساسات بزرگ را شعله‌ور می کند. همانطور که باد یک شمع را فرو می نشاند و آتش را برافروخته می کند. رعایت قانون. برای قرنها آشوری‌ها با مشت آهنین بر آسیای بالا حکومت کردند، اما در قرون هشتم پیش از میلاد مردم مادها شمال غربی ایران کنونی علیه آنها شورش کردند و سرانجام آزاد شدند. اکنون مادها باید حکومت جدیدی ایجاد می کردند. آنها مصمم به اجتناب از هر شکلی از استبداد، از دست دادن قدرت نهایی به یک نفر یا ایجاد سلطنت خودداری کردند. با این حال کشور بدون رهبر به زودی در هرج و مرج فرو رفت و به پادشاهی‌های کوچکی تقسیم شد که روستاها علیه روستاها می جنگیدند. در یکی از این دهکده‌ها مردی به نام دوسیوس زندگی می کرد که به خاطر رفتار منصفانه و توانایی حل و فصل اختلافات مشهور شد. او این کار را با موفقیت انجام داد. در واقع به زودی هر گونه درگیری حقوقی در منطقه به او وارد شد و قدرت او افزایش یافت. در سرتاسر سرزمین قانون بدنام شده بود. قضاوت فاسد بودند و هیچ کس دیگر پرونده خود را به دربار نمی سپرد و در عوض به خشونت متوسل می شد. هنگامی که اخبار حکومت، فساد ناپذیری و بی‌طرفی تزلزل ناپذیر دسیوس منتشر شد، روستاهای اطراف مادها برای حل و فصل انواع پرونده ها به او روی آوردند. به زودی او تنها داور عدالت در این سرزمین شد. دسیوس در اوج قدرت خود به این نتیجه رسید که سیر شده است. او دیگر روی صندلی قضاوت نمی نشست، دعوا نمی شنید، اختلاف بین برادر به برادر و روستا را حل نمی کرد. با شکایت از اینکه آنقدر وقت خود را صرف رسیدگی به مشکلات دیگران می کند که از امور خود غفلت کرده است، بازنشسته شد. کشور بار دیگر در هرج و مرج فرو رفت. با عقب نشینی ناگهانی داور قدرتمندی مانند دسیوس جنایت افزایش یافت و تحقیر قانون هرگز بیشتر از این نبود. مادها برای تصمیم گیری درباره چگونگی رهایی از مخمصه های خود جلسه ای از تمام روستاها تشکیل دادند. یکی از رهبران قبیله میگوید ما نمیتونیم با این شرایط به زندگی در این کشور ادامه بدیم. بیاین یکی از ملیت خود رو برای حکومت منصوب کنیم تا بتونیم تحت حکومت منظم زندگی کنیم، نه اینکه در هرج و مرج کنونی خونه های خود رو به طور کلی از دست بدیم. بنابراین با وجود تمام رنج هایی که مادها تحت استبداد آشور متحمل شده بودند، تصمیم گرفتند سلطنتی برپا کنند و یک پادشاه را نام ببرند. مردی که آنها بیش از همه می‌خواستند حکومت کند دسیوس خوشفکر بود. متقاعد کردن او کار سختی بود، زیرا او نمیخواست بیش از این با درگیری ها و مشاجره های روستاها کاری داشته باشد، اما مادها التماس میکردند. بدون او کشور به حالت بیقانونی فرو رفته بود. دسیوس بالاخره موافقت کرد. با این حال او نیز شرایطی را تحمیل کرد. قرار بود قصر عظیمی برای او ساخته شود، محافظانی فراهم و پایتختی ساخته شود که بتواند از آنجا حکومت کند. همه این کارها انجام شدند و دسیوس در قصر خود مستقر شد. در مرکز پایتخت کاخ با دیوارهای احاطه شده و برای مردم عادی کاملا غیر قابل دسترس بود. سپس دسیوس شرایط حکومت خود را تعیین کرد. ورود به حضور او ممنوع بود. ارتباط با او تنها از طریق پیام رسان امکان پذیر بود. هیچ کس در دربار سلطنتی
نمیتوانست او را بیش از 1 بار در هفته ببیند، آن هم فقط با اجازه. دسیوس 53 سال حکومت کرد. امپراتوری ماد را گسترش داد و پایه و اساس آنچه را بعداً امپراتوری ایران خواهد بود تحت رهبری کوروش نوه خود بنا نهاد. در دوران سلطنت دسیوس احترام مردم به او به تدریج تبدیل به نوعی پرستش شد. آنها معتقد بودند که او یک انسان فانی صرف نبود، بلکه پسر خدا بود. تفسیر: دسیوس مردی جاه طلبی بود. در همان اوایل تصمیم گرفت که کشور به یک حاکم قوی نیاز دارد و او مردی برای این کار است. در سرزمینی که گرفتار هرج و مرج است، قدرتمندترین مرد قاضی و داور است. بنابراین دسیوس کار خود را با ایجاد شهرت به عنوان یک مرد منصف و بی عیب و نقص آغاز کرد. با این حال دسیوس در اوج قدرت خود به عنوان قاضی به حقیقت قانون، غیبت و حضور پی برد. او با خدمات رسانی به مشتریان بسیار بیش از حد قابل توجه و در دسترس شده بود و احترامی را که قبلا داشت از دست داده بود. مردم خدمات او را بدیهی می دانستند. تنها راه برای به دست آوردن احترام و قدرتی که می‌خواست این بود که کاملا کرانه‌گیری کند و بگذارد مادها طعم زندگی بدون او را بچشند. همانطور که پیش بینی می‌کرد آمدند و التماس کردند که او حکومت کند. هنگامی که دسیوس حقیقت این قانون را کشف کرد، آن را به تحقق نهایی رساند. در کاخی که مردمش برای او ساخته بودند، به جز چند تن از درباریان هیچ کس نمی‌توانست او را ببیند، آن هم به ندرت. همانطور که هرودوت نوشت، این خطر وجود داشت که اگه اونها دسیوس رو از روی عادت ببینن، ممکنه به حسادت و رنجش منجر بشه و توطئه‌هایی به دنبال داشته باشه. اما اگه کسی اون رو نبینه، افسانه‌ای رایج میشه که اون موجودی با درجه‌ای متفاوت از مردانه. مردی به درویشی گفت چرا تو رو زیاد نمی بینم؟ درویش پاسخ داد زیرا شنیدن جملاتی از قبیل چرا دیگه به دیدن من نیومدی برای من شیلی تر از شنیدن جمله چرا دوباره اومدی است. نکات کلیدی در قدرت. همه چیز در جهان به نبودن و حضور بستگی دارد. حضور قوی قدرت و توجه را به شما جلب می کند. شما بیشتر از اطرافیانتان می درخشید، اما ناگزیر به نقطه‌ای می رسد که حضور بیش از حد اثر معکوس ایجاد می کند. هرچه بیشتر دیده و شنیده شوید، ارزش شما بیشتر کاهش می یابد. شما تبدیل به یک عادت می شوید. مهم نیست که چقدر سعی می کنید متفاوت باشید. به طور ظریف، بدون اینکه دلیل آن را بدانید، مردم کمتر و کمتر به شما احترام می گذارند. باید در لحظه مناسب یاد بگیرید قبل از اینکه ناخودآگاه شما را دور کند، خود را کنار بکشید. این یک بازی پنهانکاری است. حقیقت این قانون را به راحتی میتوان در مسائل عشقی و اغواگری دانست. در مراحل ابتدایی یک رابطه، غیبت عاشق تخیل شما را تحریک و نوعی حاله در اطراف او ایجاد می کند. اما این حاله زمانی محو می شود که خیلی چیزها را بدانید. وقتی تخیل شما دیگر جایی برای پرسه زدن نداشته باشد، آن فرد تبدیل به آدمی مثل بقیه می شود. آدمی که حضورش بدیهی انگاشته می شود. به همین دلیل است که نینون، نجیب‌زاده فرانسوی قرن 17 هنگام کناره‌گیری از معشوق به تظاهر مداوم توصیه می کرد. او نوشت عشق هرگز از گرسنگی نمی میره، بلکه اغلب از سوء هاضمه می میره.
لحظه‌ای که به خودتان اجازه می دهید با شما مثل دیگران رفتار شود دیگر دیر شده است. بلعیده و هضم می شوید. برای جلوگیری از این امر باید طرف مقابل خود را گرسنه نگه دارید، با تهدید آنها به این احتمال که شما را برای همیشه از دست خواهند داد. احترام را در آنها تحریک می کنید. الگویی از حضور و غیاب ایجاد کنید. زمانی که بمیرید همه چیز درباره شما متفاوت به نظر می رسد. شما با حاله‌ای فوری از احترام احاطه خواهید شد. مردم انتقادات و مشاجراتشان را با شما به یاد می آورند و پر از پشیمانی و گناه خواهند شد. آنها حضوری را از دست می دهند که هرگز باز نخواهد گشت. اما لازم نیست منتظر بمانید تا بمیرید. با کنارگیری کامل برای مدتی نوعی مرگ قبل از مرگ ایجاد می کنید و چون برگردید گویا از مرگ برگشته اید. هوای قیامت به شما می چسبد و مردم در بازگشتتان آسوده می شوند. این گونه بود که دسیوس خود را پادشاه کرد. ناپلئون در حال تشخیص قانون غیبت و حضور بود که گفت اگر اغلب در تئاتر دیده بشم مردم دیگه متوجه من نمیشن. امروز در دنیای غرق در حضور میان سیل تصاویر بازی عقب نشینی قدرتمندتر است. ما به ندرت می‌دانیم که چه زمانی باید عقب نشینی کنیم و هیچ چیز خصوصی به نظر نمی‌رسد. بنابراین هر کسی که بتواند با انتخاب خود ناپدید شود شگفت زده می‌شویم. رمان نویس‌های جیدی و توماس با دانستن زمان ناپدید شدن پیروان فرقه‌ای ایجاد کردند. یکی دیگر از جنبه‌های روزمره تر این قانون، جنبه‌ای که حقیقت آن را بیشتر نشان می‌دهد، کمبود در علم اقتصاد است. با برداشتن چیزی از بازار ارزش فوری ایجاد می‌کنید. در هلند قرن 17 طبقات بالا می‌خواستند گل لاله را چیزی بیش از یک گل زیبا بسازند. آنها می‌خواستند آن را تبدیل به نوعی نماد وضعیت کنند. در واقع با کمیاب ساختن گل جرقه ایجاد که بعدها به نام تولیپومانیا نامیده شد. ارزش یک گل بیشتر از وزن آن در طلا بود. در قرن خودمان نیز ژوزف دوین دلال هنری اصرار داشت که نقاشی هایی را که می‌فروخت تا حد امکان کمیاب کند. برای بالا نگه داشتن قیمت و موقعیت آنها کل مجموعه ها را خرید و در زیرزمین خود ذخیره کرد. نقاشی هایی که او می‌فروخت تبدیل به چیزی بیش از نقاشی ها شدند. آنها اشیای طلسم بودند و ارزش آنها به دلیل نادر بودنشان افزایش یافت. او یک بار گفت شما میتونید تمام عکس هایی رو که میخواین با $50,000 دریافت کنید. این کار آسونیه. تصویر: فقط هنگام نبودن خورشید میتوان قدر آن را دانست. هرچه روزهای بارانی طولانی‌تر باشد هوس خورشید بیشتر می شود. یاد بگیرید که خود را مبهم نگه دارید تا مردم بیشتر به سراغ شما بیایند. قانون کمبود را به مهارت‌های خود بسط دهید. چیزی را که به دنیا عرضه می کنید کمیاب و سخت پیدا کنید و فوراً ارزش آن را افزایش دهید. همیشه لحظه‌ای فراهم می‌رسد که صاحبان قدرت بیش از حد در موقعیت خود می‌مانند. ما از آنها خسته شده و احترام به آنها را از دست داده ایم. ما آنها را متفاوت از بقیه نوع بشر نمی‌بینیم، به این معنی که آنها را بدتر می‌بینیم.
زیرا به ناچار وضعیت فعلی آنها را در چشمان خود با وضعیت قبلیشان مقایسه می‌کنیم. دانستن زمان بازنشستگی یک هنر است. اگر درست انجام شود، احترامی را که از دست داده بودید دوباره به دست می آورید و بخشی از قدرت خود را حفظ می کنید. بزرگترین فرمانروای قرن 16 چارلز پنجم پادشاه اسپانیا امپراتور هابسبورگ بود. او بر امپراتوری حکومت می‌کرد که در مقطعی بیشتر اروپا و دنیای جدید را شامل می‌شد. با این حال در اوج قدرت خود در سال 1557 در صومعه یوست بازنشسته شد. تمام اروپا اسیر عقب نشینی ناگهانی او شد. مردمی که از او متنفر بودند و می‌ترسیدند ناگهان او را بزرگ خطاب کردند و به عنوان یک قدیس شناخته شد. در زمانهای اخیر گرتا گاربو هنرپیشه سینما هرگز به اندازه زمانی که در سال 1941 بازنشسته شد مورد تحسین قرار نگرفت. برای برخی غیبت او خیلی زود رخ داد. او در 30 سالگی بود، اما عاقلانه ترجیح داد به جای اینکه منتظر بماند با شرایط خودش ترک کند تا مخاطبانش از او خسته نشوند. اگر خود را بیش از حد در دسترس قرار دهید، حاله قدرتی که در اطراف خود ایجاد کرده اید از بین خواهد رفت. بازی را برگردانید. خود را کمتر در دسترس قرار و ارزش حضور خود را افزایش دهید. قدرت. از غیبت برای ایجاد احترام و ارزش استفاده کنید. اگر حضور از شهرت می‌کاهد، غیبت آن را افزایش می‌دهد. مردی که در غیبت به عنوان یک شیر تلقی می‌شود، در صورت حضور تبدیل به چیزی عادی و مضحک می‌شود. اگر بیش از حد دیده شویم، استعدادها درخشش خود را از دست می‌دهند، زیرا پوسته بیرونی ذهن راحت‌تر از هسته غنی درونی آن دیده می‌شود. حتی نابغه برجسته نیز از دوران بازنشستگی استفاده می‌کند تا مردان او را گرامی بدارند و اشتیاق ناشی از غیبت او باعث قدردانی او شود. تغییر روی کرد. این قانون تنها زمانی اعمال می شود که به سطح معینی از قدرت رسیده باشید. نیاز به عقب نشینی تنها پس از اینکه حضور خود را ثابت کردید به وجود می آید. اگر این اتفاق زودتر از موعد رخ دهد، نه تنها احترام خود را افزایش نمی دهید، بلکه به سادگی فراموش می شوید. هنگامی که برای اولین بار وارد صحنه جهانی می شوید، تصویری بسازید که قابل تشخیص و تکرار باشد و در همه جا دیده شود. تا زمانی که به آن مقام نرسد، غیبت خطرناک است. به جای شعله‌ور کردن شعله‌ها، آنها را خاموش می کند. به همین ترتیب در عشق و اغواگری غیبت زمانی مؤثر است که تصویر خود را احاطه کرده باشید و در همه جا توسط او دیده شوید. همه چیز باید حضور شما را به معشوقتان یادآوری کند، به طوری که وقتی دوری را انتخاب می کنید عاشق همیشه به فکر شما باشد و شما را در چشمانش ببیند. به یاد داشته باشید در آغاز خود را کمیاب نکنید، بلکه در همه جا حاضر شوید، زیرا تنها چیزی که دیده می شود قدردانی می گردد و در غیبت چیزی که دوست داشته شود فراموش می شود. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.